ملت ایران نشان داده است ملت مقاومی است. همه اینو در تحلیل‌های خودشون میگن دشمنان ما. Well, we have used our authorities against Iran, as have our European allies. What's the greatest threat right now that Israel faces? Iran. میگن با ملت ایران نمیشه مواجهه و مقابله کرد. ملت مقاومی است، ایستادگی میکنه، در مقابل دشمن تسلیم نمیشه. این عزت است. این عزت رو مقایسه میکنن با دوران ذلتی که بر این ملت، بر این کشور اونا معلومه. این مایه شادمانی و سرور جوان هاست. میان توی میدان 22 بهمن یک نعمت الهی است، یک فرصت الهی است برای اینکه ملت خودش رو نشان بده، اراده خودش رو با صدای بلند فریاد بزنه.